سلام به این صبح تازه، به این نفس نو، به این فرصت دوباره. خدایا ممنونم که دوباره چشم‌هام رو به نور روز باز کردی. ممنونم که هنوز میتونم نفس بکشم و زندگی رو حس کنم. شکرگزاری یعنی همین لحظه ها رو دیدن. همین چیزای ساده‌ای که خیلی وقتها ازش رد میشیم. وقتی شکر میکنم دلم آرومتر میشه و ذهنم سبکتر. شکرگزاری کمکم میکنه به جای کمبودها نعمتهام رو ببینم. کم کم اضطراب کمتر میشه و امید جاشو میگیره. امروز میخوام روزمو با شکر شروع کنم، نه با عجله و نگرانی. خدایا میخوام با دل آروم و قلبی پر از سپاس باهات حرف بزنم. خدایا برای زندگی شکر، برای اینکه هنوز هستم و فرصت دارم، برای اینکه قلبم میتپه و بدنم همراهیم میکنه، برای اینکه هنوز میتونم تجربه کنم و یاد بگیرم، برای مسیر زندگی حتی با همه سختی‌هاش، برای روزهایی که قوی ترم کردن، برای شبهایی که صبر رو بهم یاد دادن، برای اینکه هنوز امید توی دلمه، برای اینکه هنوز میتونم انتخاب کنم. خدایا شکرت که زندگی رو بهم بخشیدی. خدایا برای این صبح آروم شکر، برای نوری که آروم روی زمین میریزه، برای سکوت یا صدای ملایم اطرافم، برای شروع دوباره‌ای که هر صبح بهم میدی، برای اینکه گذشته تموم شده و امروز یه روز تازه است، برای اینکه هنوز فرصت جبران دارم، اینکه میتونم بهتر از دیروز باشم، برای حس تازگی این لحظه، برای اینکه امروز هنوز سفید و نانوشته است. خدایا برای این صبح قشنگ شکر. خدای من، الان که شکر میکنم دلم آروم تره، نفسم عمیق تر شده، شلوغی فکرم کمتر شده، نگرانی هام یکم عقب رفتن، انگار دلم سبک شده، انگار بار سنگینی از روم برداشته شده. احساس میکنم تنها نیستم، حس میکنم تو حواست بهم هست. این آرامش رو دوست دارم. خدایا شکرت برای این حس خوب. خدایا شکرت برای چیزایی که میبینم و حتی برای چیزایی که نمیبینم، برای خطرهایی که ازم دور کردی، برای اتفاقایی که به نفعم رقم خورد، برای وقتهایی که نفهمیدم اما تو مراقبم بودی، برای حمایتهای پنهانیت، برای لطفهای بی صدا، برای اینکه همیشه جلوتر از من فکر میکنی، برای اینکه حتی تو سختی ها هم تنهام نذاشتی. خدایا شکرت برای همه نعمتهات. خدایا شکرت برای خودم، برای تلاش هام حتی اگه کامل نبود،
برای اینکه هنوز ادامه میدم. برای زخم‌هام که منو آگاه تر کردن. برای رشد کوچیکی که هر روز دارم. برای اینکه دارم یاد میگیرم مهربون‌تر باشم. با خودم، با زندگی. برای اینکه هنوز دلم زنده است. برای اینکه تسلیم نشدم. خدایا شکر برای وجود خودم. خدایا برای آدم‌های خوب زندگیم شکرت. برای کسایی که کنارم هستن. برای کسایی که بودن و درس دادن. حتی اونایی که رفتن. برای عشق‌هایی که تجربه کردم. برای دوست داشتن و دوست داشته شدن. برای حرف‌های ساده و صادقانه. برای همراهی‌ها حتی کوتاه. برای دل‌هایی که به هم گرما دادن. خدایا شکرت برای همه ارتباط‌ها. خدایا برای سختی‌ها هم شکرت. برای روزهایی که آسون نبودن. برای اشک‌هایی که منو سبک کردن. برای صبرهایی که تو دلم کاشتی. برای درس‌هایی که از درد گرفتم. برای اینکه قوی تر شدم. برای اینکه عمیق تر شدم. برای اینکه بهتر خودم رو شناختم. برای اینکه نگاهم عوض شد. خدایا شکرت برای رشد. خدایا شکرت که میتونم بهت اعتماد کنم. حتی وقتی جواب هامو نمیدونم. حتی وقتی مسیر واضح نیست. حتی وقتی دلم میلرزه. میدونم تو بهتر از من میدونی. میدونم تو خیرمو میخوای. میدونم همه چیز سر وقتش میاد. این اعتماد دلمو آروم میکنه. این حس رهایی قشنگه. خدایا شکرت برای این اطمینان. خدایا برای امروز شکر. برای کارهایی که قراره انجام بدم. برای تصمیمهایی که پیش رومه. برای انتخابهایی که دارم. برای فرصتهای کوچیک و بزرگ. برای لحظه هایی که هنوز نیومدن. برای شادی هایی که در راهن. برای آرامشی که میتونه همراه هم باشه. برای اینکه امروز تنها نیستم. خدایا شکرت برای این روز زیبا. خدایا الان دلم پر از سپاسه. پر از آرامش. پر از اعتماد. پر از حس خوب. میخوام این حالو نگهش دارم. تو طول روز یادم بمونه شکر کنم. یادم بمونه نفس عمیق بکشم. یادم بمونه زندگی در جریانه. و تو همیشه هستی. خدایا از ته دلم شکرت. دوست همراه من، اگر مایل بودی چند لحظه مکث کن و توی دلت شکر کن. حتی برای یه چیز خیلی کوچیک.
بذار این حس خوب همراهت بمونه. امیدوارم امروزت آروم، روشن و پربرکت باشه. ممنونم که با من و با خدا همراه شدی. تا شکرگزاری بعدی مراقب دلت باش. خدا نگهدار.